در انتظار فرج. آقا 1180 سال آواره است، اصلا یه بار به رو نیوردیم، خجالت هم نمیکشیم، ناراحت هم نیستیم. ما دلتنگی نداریم. دلم شکستی و جانم هنوز چشم به راهت، شبی سیاهم و در آرزوی طلعت ماهت، در انتظار تو چشمم سپید گشت و غمی نیست، اگر قبول تو افتد فدای چشم سیاهت. ما دلتنگی نداریم. امام صادق علیه السلام در فراق امام زمان چقدر ناله داره که یه کسی از کمک من بکنه گریه کنم حداقل براش. همین گریه، یه کسی هست کمکم کنه من گریه کنم در فراق. ز گرد راه برون آ که پیر دست به دیوار، به اشک و آه یتیمان دویده بر سر راهت. بیا که این رمد چشم عاشقان تو ای شاه، نمیرمد مگر از توتیای گرد سپاهت. بیا که جز تو سزاوار این کلاه و کمر نیست، تویی که سود کمربند کهکشان به کلاهت. ما اصلا کسی چند نفر بشینن گریه کنن تو فراقش؟ گوه به حضرت عرض کردم تابستون گرم خدمتشون که آقا اینا تو جمع کردن برای شما مادم، همه برای خودشون، من کسی برای من نمیاد، کسی اصلا به فکر بد نیست. جمال چون تو به چشم و نگاه پاک توان دید، به روی چون منی الحق دریغ چشم و نگاهت. برو به کنج خراباتت ای ندیم گدایان، تو بختتون نکه راهی بود به خلوت شاهت. در انتظار تو میمیرم و در این دم آخر، دلم خوش است که دیدم به خواب گاه به گاهت. اینقدر نیومدنش برای شیعه سخته که امام صادق افتاده به حول و هراس. چقدر عینه داره، عینه کجاست؟ کی میشه کی ببینیم متاع ترانا و نرا؟ اگر به باغ تو گل بردمید و من به دل خاک، اجازتی که سری بر کنم به جای گیاهت. تنور سینه ما را ای آسمان به حذر باش، که روی ماه سیه می کند به دوده آهت. کنون که می دمد از مغرب آفتاب نیابت، چه کوههای سلاطین که می شود پرکاهت. تویی که پشت و پناه جهادیان خدایی، که سرجهاد تویی و خداست پشت و پناهت. خدا و بال جوانی نهد به گردن پیری، تو شهریار خمیدی به زیر بار گناهت.